سلام كمسك الختام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. درس عقیده را از کتاب امام ابو حنیفه فقه اکبر دوام می‌دهیم. موضوع امروزه علم خدا ازلی و تغییر ناپذیر است. و امام ابو حنیفه فرمودند: یعلم الله تعالی المعدوم فی حال عدمه معدوما و یعلم انه کیف یکون اذا اوجده. یعنی خداوند متعال هر آن چی نیست در حال نبودنش آن را می‌داند و می‌داند که هرگاه آن را پیدا کند چگونه خواهد بود. امام در این گفته ها بار دیگر به ما تأکید میکنند که علم خداوند تغییر ناپذیر است. هیچ وقت کم و زیاد نمی شود. خداوند هنگام نبودن چیزی میدانست که اگر این چیز پیدا شود چنین و چنان می شود و وقتی که پیدا شد هیچ تغییرات در علم خداوند دیده نمی شود، چون علم این صفت خداوند است و ازلی و ابدی است، کم و زیاد نقصان در آن نیست. و امام ابو حنیفه در دوام فرمودند: و یعلم الله تعالی الموجود فی حال وجوده موجودا و یعلم انه کیف یکون فناؤه و یعلم الله تعالی قائما فی حال قیامه قائما و اذا قعد علمه قاعدا فی حال قعوده من غیر ان یتغیر علمه او یحدث له علم ولكن التغیر والاختلاف الاحوال یحدث فی المخلوقین. یعنی خداوند متعال هر آنچه را موجود است در حال وجودش موجود می‌داند و می‌داند که آنچه چگونه فنا خواهد شد. خداوند متعال حال هر ایستاده ای را هنگامی که ایستاده است می‌داند و هرگاه بنشیند هنگام نشستن نیز حال او را می‌داند، بدون اینکه تغییر در علم خداوند پیدا شود یا اینکه علم نو به علمش افزوده شود. هر تغییر و اختلاف احوالی که پیدا شود در مخلوق پیدا می شود. اکنون بیایید شرح گفته های امام را دیده برایم. امام ابو حنیفه گفتند: خداوند متعال هر آنچه را موجود است در حال موجودش موجود می داند و می داند که آن چگونه فنا خواهد یافت. یعنی خداوند چیزی موجود بوده را به تمام خصوصیت هایش می داند و این چنین می داند که این چیز کی فنا می یابد، چی طور فنا می یابد، در کدام حالت فنا می یابد. فنا یافتن به ما معلوم نیست. ما چیزی را می سازیم، مثال ما ماشین را می سازیم و نمی دانیم که چگونه این ماشین از بین می رود، ولیکن خداوند آن چی را که آفرید می داند که کی و در کدام حالت و در کجا و چی خیل همین چیز فنا می یابد، چی خیل همین چیز نابود می شود. این را خداوند با علمش می داند. اما بندگان باشیم تا آن دمی که همین چیزی آفریده شده، همین چیزی پیدا شده از بین نرود، ما نمی دانیم که در کدام حالت و چطور از بین می رود. و وقتی که این چیز از بین رفت یک علم برای ما پیدا شد، یک تغییرات در علم ما پیدا شد و چنین تغییرات هیچ وقت در علم خداوند نمی باشد، چون خداوند در ازل می داند که این چیز در کدام حالت و در کجا فنا می یابد. این است فرقیت بین علم خداوند و علم ما. و امام در دوام گفتند که خداوند متعال حال هر ایستاده ای را هنگامی که ایستاده است می داند و هرگاه بنشیند هنگام نشستنش نیز حال او را می داند. یعنی یک شخص راست بود و آن شخص نشست، خداوند می دانست که همین شخص کی می نشیند و چی طور می نشیند. هیچ تغییرات در علم خداوند اضافه نشد
و در علم ما باشد بله تغییرات اضافه شد. وقتی که یک شخص راست ایستاده است ما نمیدونیم که آن کی میشیند و چی طور میشیند و وقتی که آن شخص می نشیند یک زیادتی در علم ما پیدا شد. تا آن دمی که آن شخص نشیشت ما نمیدونستیم و هر وقتی که نشست الکی اضافه بر علم ما پیدا شد و به همین سبب امام میگویند که هر تغییر و اختلاف احوالی که می شود در مخلوق است و در خداوند چنین تغییر علم، زیاد شدن علم، کم شدن علم موجود نیست، چون علم خداوند صفت اوست، زیاد و کم نمی شود. چون اگر زیاد و کم می شد به مانند علم ما این مخلوق بود و این صفت خداوند نبود و صفت خداوند مخلوق نیست و هیچ وقت تغییرات کم و زیاد شدن در آن نیست. خلاصه درس دوستان عزیز، امام ابو حنیفه بار دیگر تأکید کرده گفتند که علم خداوند صفت اوست، علم خداوند بی تغییر می ماند، هیچ زیادتی و کمی در علم خداوند دیده نمی شود. اون حادثه هایی که الان نیستند و بعد پیدا می شوند تا روز قیامت، همه حادثه هایی که در زمین می آیند تا روز قیامت، همه شخصانی که تولد می شوند و در این زمین چه خیل زندگی می کنند و آخر چه خیل فنا می یابند، چه خیل از این دنیا می روند، همه این به خداوند معلوم است. چون علم خداوند صفت اوست، ازلی و ابدی است و بی تغییر می ماند. این از فرقیت بین علم خداوند و علم ما مخلوق ها. درس امروزه را به انجام می رسانیم. سبحانك اللهم و بحمدک، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.